در جنوب تاجیکستان ده‌ها کیلومتر راهی بین روستاها و شهرک‌های محلی در شرایط وخیم قرار دارند، ولی مردم به دلیل موجود نبودن گزینه‌های دیگر مجبورند از این راه‌ها استفاده کنند. مقامات ختلان همواره میگویند که راه‌های محلی به نوبت تعمیر و بازسازی خواهند شد، ولی این وعده‌ها سال‌های زیاد است که اجرا نمی‌شوند. این یک راه محلی در ناحیه کوشانیان است. 3 سال پیش بر اثر سیلاب خراب شد. حرکت ماشین ها در این راه اکنون دشوار و خطرناک است. این همان جاده است که ما را به سمت برخی از تأسیسات مهم و راهبردی تاجیکستان میبرد، از جمله نیروگاه سنگتوده 1 و سنگتوده 2 و پایگاه طرح بین المللی کسا هزار که در حال اجرا شدن است. از این راه همه روزه صدها وسیله نقلیه حرکت میکنند، راهی که به تعمیر نیاز دارد. ظهوربک شریپوف راننده ای از ناحیه کوشانیان هر روز با عصبانیت در این مسیر حرکت میکند. البته در این راه قسم‌های احتیاطی ماشین از کار میبرد. خیلی بچه‌ها میگن خدوای گفتنی واسه قسم حرکت کننده دیگه‌اش همین زود اگر در اندازی که ما میسپاریم باید که همون قسم حرکت کننده یا سال 2 سال کار کنه، در مدت یک ماه 2 ماه البته از کار میبره. این ضرر به استعمال کننده. با گفته ساکنان محلی این راه در حدود 30 سال اخیر اصلا تعمیر نشده است، هرچند راننده ها انداز برای استفاده از راه را به موقع پرداخت میکنند، ولی تغییر در وضعیت این راه ها مشاهده نمی شود. در بینای اداره راههای اتومبیلگرد منطقه باختر ضمن تهیه این گزارش کسی حاضر نشد که درباره راههای ویران و تعمیر نشدن آنها صحبت کند. 3 سال پیش رسانه ها نوشته بودند که فقط در منطقه باختر 3000 کیلومتر راههای نیازمند تعمیر وجود دارند، اما اطلاع کلی درباره تمام ولایت ختلان در دست نیست. تنها در ناحیه قبادیان که بیش از 170 کیلومتر راه ماشینگرد دارد، 80% راههای محلی و 55% شاهراها نیاز به تعمیر دارند.